پوشش ویژه صدای آمریکا از اعتراض‌های سراسری در ایران باشو هستیم. ایران 18مین روز اعتراض‌های سراسری را پشت سر گذاشت که با تحسن گسترده دانشجویان در ده‌ها شهر همراه بود. دانشجویان دانشگاه فردوسی مشهد نیز در تجمع خود شعار دادند رفراندوم رفراندوم، این از شعار مردم. روز سه‌شنبه معلمان شهرهای مختلف نیز در پاسخ به فراخوان شورای هماهنگی تشکل‌های صنفی معلمان کلاس‌های خود را تعطیل کردند. دختران دانش آموز هم دست کم در استان‌های تهران، البرز، کردستان، اصفهان و فارس با برداشتن مقنعه‌ها، چرخاندن آن بالای سر و در مواردی حجاب‌سوزی تظاهرات را به خیابان‌ها کشاندند. همزمان ایرانیان خارج از کشور نیز در شهرهای مختلف به تجمع‌های خود در حمایت از اعتراض‌های سراسری مردم ایران ادامه دادند. بریتانیا و فرانسه نیز در اعتراض به سرکوب‌های حکومتی شدید مردم ایران، دیپلمات‌های جمهوری اسلامی در پاریس و لندن را احضار کردند. سخنگوی کاخ سفید نیز تاکید کرده که هزینه‌های بیشتری بر عاملان خشونت علیه معترضان مسالمت‌آمیز تحمیل خواهد کرد. در برنامه امشب از قول یک کارشناس میهمان خواهیم شنید که چگونه بزرگترین دستگاه‌های سرکوب در برابر شجاعت و ایستادگی مردم از حرکت ایستادند. ولی در ابتدا سرخط خبرها. گسترش اعتراض‌های سراسری و تجمع‌های دانشجویی و اعتصاب معلمان و دانش آموزان به ده‌ها شهر ایران. گیسوانی که در پارلمان اروپا به احترام شجاعت زنان ایرانی بریده شد و حمایت‌های جهانی از اعتراض‌های سراسری مردم ایران از اروپا تا آمریکا. و تأکید مجدد رئیس جمهوری آمریکا بر حمایت از حق آزادی بیان و تجمع برای مردم ایران و پاسخگو کردن مقام‌های جمهوری اسلامی. به پوشش ویژه صدای آمریکا از اعتراض‌های سراسری در ایران خوش آمدید. من پیام یزدیان هستم. خیزش مردمی که با مرگ مهسا امینی، دختر 22 ساله سقزی به راه افتاد، سه‌شنبه 12 مهر ماه با حضور دانشجویان، دانش آموزان و تجمع پراکنده شهروندان و شعارهای شبانه ادامه داشت. افشار سیگارچی نگاهی دارد بر این خبرها. افشار، از تو بشنویم. بله پیام، همچنان تقابل میان مردم و نیروهای امنیتی حکومت ادامه داره. حکومتی که رهبرش معترضان رو جمعیتی ناچیز و اغتشاشگر میخونه و شهروندانی که از کودک 10 یا 11 ساله گرفته تا شهروندان سال خوردهش از پایان جمهوری اسلامی صحبت میکنن. باید تاکید و یادآوری کنم به دلیل قطعی اینترنت و اختلال شدید اون در بسیاری از مناطق ایران برخی ویدئوهای مربوط به اعتراضات با تأخیر منتشر میشه. در شهرهای مختلف روز سه‌شنبه و شب سه‌شنبه مردم به خیابون اومدن، اما انقدر اینترنت مختل یا شدید با قطعی روبرویه که عملا تا 4 یا 5 ساعت بعد از اون تجمع هیچ فیلمی ازش منتشر نمی‌شد و شاید همین مسئله باعث بشه که خیلی‌ها ندونن که در اون ساعت مردم تجمعات در حال انجام شدنه و مردم در خیابون‌ها حضور دارن، مثل آنچه که در سه‌شنبه شب گذشت. این دقیقاً همون هدفی هم هستش که جمهوری اسلامی به خاطرش اینترنت رو قطع یا مختل می‌کنه. اما بخشی از تصاویر ساعاتی پیش که مربوط به بامداد، در واقع میشه ساعت بعد از 12 سه‌شنبه که بامداد چهارشنبه عصر رو با هم ببینیم. شنبه 12 مهر ماه ساعت 1 شب جوانان با غیرت شمرون، زن زندگی آزادی، در باغ فردوس. من نمیدونم منتظر چی هستم. بازنشسته‌هایی که میایین بیرون، معلمایی که اعتصاب میکنین، دیگه منتظر چی؟ الان باید اعتصاب کنین.
تصاویری هم از بندر عباس منتشر شده که نشون میده خانواده ها زن، مرد، کودک و پیر به خیابان آمدن با شعار مرگ بر دیکتاتور. البته تاریخ تجمع در ویدیو اعلام نشده، اما ویدئوی تازه‌ای هستش که در شبکه‌های اجتماعی نشر داده شده. در ویدئوی دیگری مربوط به بندر عباس نشون داده میشه که ماموران در تلاش برای بازداشت یک شهروند معترض هستند که سایرین با مقاومت مانع این کار میشن. تصاویر دیگری هم در شبکه‌های اجتماعی منتشر شده که کاربران اون رو برای 12 مهر ماه عنوان کردن. در راستای تداوم فضای امنیتی تصاویری در شبکه‌های اجتماعی منتشر شده که حضور یگان ویژه زنان رو تایید می‌کنه، نیروهایی که برای تداوم سرکوب شهروندان معترض اعزام شدن. برخی کاربران حضور ماموران زن یگان ویژه بدون پوشش چادر و با کلاه خود و باتوم در تهران رو نشونه‌ای از کمبود نیرو عنوان می‌کنند. در دیوان دره هم البته اشاره کنم که تجمع ما جمعی از مردم و درگیری هایی گزارش شده. دچار تصاویری هم منتشر شده از تیراندازی ماموران که کاربران اون رو این ویدیو رو برای روز سه‌شنبه در شهر سنندج عنوان می‌کنن. به نظر اسلحه‌ای که در دست مامور شاتگان و همون گلوله‌های ساچمه‌ای باشه. در مناطق مختلف تهران اشاره کردم که شعارهای شبانه هم به گوش میرسه، علاوه بر تجمعاتی که برگزار شد. بخشی از این شعارها رو با هم بشنویم. دوازدهم مهر ماه، مجتمع مسکونی در غرب تهران. و در پایان کوتاه هم اشاره کنم که سازمان حقوق بشر ایران در تازه ترین گزارش خودش تعداد کشته شدگان اعتراضات اخیر رو تا 12 مهر ماه دست کم 154 تن اعلام کرده. پیام و گفته که احتمالاً 9 تن از این کشته شدگان کودک باشه. ممنونم گزارش همکارم افشار سیگارچی از اتاق خبر صدای آمریکا در ارتباط با تازه ترین خبرهای مرتبط با اعتراضهای سراسری در ایران. بی‌نهایت سپاسگزارم. و اما در این قسمت مروری داریم بر واکنش کاربران شبکه‌های اجتماعی به تحولات ایران با همکارم روزیتا ایران دوست. روزیتا، چه خبر؟ پیام این روزها کمتر کسی در دنیا پیدا میشه که شعار زن، زندگی و آزادی رو نشنیده باشه، و این در حالیه که بحث سر تفسیر این شعار بین حکومتی‌ها اختلاف انداخته. قائم مقام سازمان تبلیغات همین چند روز پیش گفت که زن، زندگی و آزادی 3 شعار اصلی اسلامه، ولی احمد وحیدی وزیر کشور معتقده سازندگان شعار زن، زندگی، آزادی، آزادی رو در بیهجابی و بیحیایی زنان میبینن. با این حال میلیون ها نفر در سراسر دنیا معنای واقعی اونو درک کردن. عبیرال سهلانی یکی از اعضای پارلمان اتحادیه اروپا است که سه‌شنبه در پارلمان اروپا با اشاره به مبارزات شجاعانه زنان همه اقوام ایرانی در سه هفته اخیر به انتقاد از جوزف بودر پرداخت که در مجمع عمومی از موقعیتش برای دفاع از مردم ایران استفاده نکرد و در همبستگی با زنان ایران موهای خودش رو برید.
بیانیه صادر کردن و زیر لبی حرف زدن دیگر بس است. زمان آن است که گویا و بلند حرف بزنید. زمان عمل است. دستهای رژیم ملاها در ایران به خون آغشته است. نه تاریخ، نه خداوند شما را به خاطر جنایتی که علیه بشریت در مورد شهروندان خود مرتکب می شوید نخواهد بخشید. ما مردم و شهروندان اتحادیه اروپا می خواهیم خشونت علیه زنان و مردان ایران بدون قید و شرط و فوراً متوقف شود تا زمانی که ایران آزاد شود. خشم ما بزرگتر از سرکوبگران خواهد بود. تا زمانی که زنان ایران به آزادی دست یابند ما با شما خواهیم بود. زن، جیان، آزادی. زن، زندگی، آزادی. حالا همه جا دیده میشه. از نوشته روی دستان دختران ایران زمین تا تخت سیاه مدرسه. از آثار هنری مثل این اثری که میبینید تا نظرات کاربران شبکه‌های اجتماعی مثل این کاربر که با شعار زن زندگی آزادی همراه با این تصویر توییت کرده تمام دنیا باید بدونن این مردم شجاع تسلیم نمیشن هرگز. اونا همچنان با دستان خالی علیه ارتش با دندان مجهز که خیلی هم اشاره کرده روی این مسئله می جنگن و اونا سزاوار احترام و حمایتن. علاوه بر همه اینها شعار زن زندگی آزادی حالا با زبان موسیقی تکمیل تر شده. موزیک ویدیوی زن زندگی آزادی از مهدی یراحی رو با هم می بینیم و می شنویم. بخوان که شب سرود زن شود که این وطن وطن شود شبا هنگام میان کوچه ها به در کوبت به نوبت شماست برادرم که سنگر من است چو سای سال روشن است دویدنش فراخ سینهش چو جان برتن شاهدان خازیان بیزنن این سجان خستگان پاره تن منن به جای او به قلب من بزن جهان ترانه می شود امان بده به بوسمش بخون که جا کاخ سفید در روز سه‌شنبه در جدیدترین موضع‌گیری خود در قبال اعتراض‌های مردمی در ایران گفت هدف دولت جو بایدن از اتخاذ رویکردی که از سوی رئیس جمهوری و مشاور امنیت ملی کاخ سفید اعلام شده کمک به مردم ایران در استیفای حقوقشان است. ژان پیر این مطلب را در پاسخ به سوال خبرنگاری بیان کرد که پرسیده بود آیا هدف تغییر موضع دولت کنونی در مقایسه با دولت آمریکا در زمان اعتراضات سال 1388 پایان دادن به سرکوب اعتراضات است یا ایجاد تغییر در قوانینی که منجر به این اعتراضات شد و یا تغییر رژیم؟ هدف ما این است که در کنار همه شهروندان ایرانی که با رشادت‌های خود به جهان الهام می‌بخشند بایستیم و در کنار آنها خواهیم بود. بله، ما نقش خود را در اینجا اینگونه می‌بینیم. زنان و مردان در ایران باید از حق آزادی بیان و تجمع برخوردار باشند. زنان باید بتوانند آنچه می‌خواهند بپوشند، آری از خشونت یا آزار و اذیت. و ایران باید به استفاده از خشونت علیه شهروندان خود صرفاً برای پیگیری آزادی‌ها و حقوق ابتدایی خود پایان دهد.
ما به اقدامات خود برای پاسخگو کردن مقامات ایران و حمایت از حقوق ایرانیان برای اعتراض آزادانه ادامه خواهیم داد. ما همین هفته گذشته اقداماتی را در این زمینه انجام دادیم، یعنی اینکه ایرانیان به اینترنت دسترسی داشته باشند، زیرا دولت ایران این دسترسی را متوقف کرد و ما در هفته جاری اقدامات بیشتری را اعلام خواهیم کرد. شما از ایالات متحده خواهید شنید که ما هزینه‌های بیشتری را بر عاملان خشونت علیه معترضان مسالمت آمیز تحمیل خواهیم کرد و ما همچنان مقامات ایرانی را پاسخگو خواهیم کرد. جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا در 18 روز از اعتراض‌های سرسری در ایران در دومین واکنش مستقیم به این اعتراضات در کمتر از یک روز در توییتی نوشت: ایالات متحده آمریکا در کنار زنان و شهروندان ایرانی ایستاده است که با شجاعت خود به جهان الهام می‌بخشند. این هفته ما هزینه‌های بیشتری بر عاملان خشونت علیه معترضان مسالمت‌آمیز تحمیل خواهیم کرد. به نوشته آقای بایدن، ما به حمایت از حقوق ایرانیان برای اعتراض آزادانه ادامه خواهیم داد. و ما روز سه‌شنبه جوزف بورل، مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا، شجاعت زنان و مردان ایران در اعتراض به کشته شدن مهسا امینی را ستود. آقای بورل که در پارلمان اتحادیه اروپا سخن می‌گفت، برخورد نیروهای انتظامی با مردم را غیر قابل توجیه و غیر قابل قبول خواند. به گفته آقای بورل، شارل میشل رئیس شورای اتحادیه در دیداری که با رئیس جمهوری ایران در نیویورک در حاشیه مجمع عمومی داشت، از او خواسته بود آنهایی که مسئول کشته شدن مهسا امینی هستند را شناسایی و به عدالت بسپارد و دولت در واکنش خود نسبت به تظاهر کنندگان خویشتنداری نشان دهد. او از مقام‌های جمهوری اسلامی همچنین خواسته بود که به حقوق اساسی شهروندان ایران احترام بگذارد. آقای بورل گفت در نشست آتی وزرای خارجه کشورهای عضو اتحادیه در مورد تحریم جمهوری اسلامی صحبت خواهد کرد. با ادامه اعتراض‌ها در ایران، روز سه‌شنبه 60 نماینده پارلمان اروپا با صدور بیانیه‌ای حمایت قاطع خود را از معترضان در ایران اعلام کردند. همزمان دو تجمع و راهپیمایی بزرگ هم در استراسبورگ فرانسه و لاهه در هلند در حمایت از معترضان ایرانی برگزار شد. گزارشی داریم از پناه فرهاد بهمن. پیام رئیس پارلمان اروپا به معترضان ایرانی. صدای شما را می شنویم. جهان شعار سه کلمه‌ای زن، زندگی، آزادی را که به فریادی برای همه قیام کنندگان برای برابری، عزت و آزادی در ایران تبدیل شده شنید. مرگ وحشیانه مهسا امینی 22 ساله نقطه عطفی را رقم زد. همکاران، دختران با وجود اینکه تحت فشار فزاینده‌ای هستند، تلاش برای تغییر را رهبری می‌کنند. این زنان هستند که تغییرات را ایجاد می‌کنند که توسط بسیاری از متحدان و دوستان شجاع حمایت می‌شوند. امروز پروفسور آزاده کیان را اینجا با خود داریم. آزاده کیان، استاد جامعه شناسی دانشگاه پاریس، به پارلمان اروپا رفت تا سفیر معترضان و مخالفان جمهوری اسلامی باشد. بگذارید به شما و هر زنی که برای حقوقش می جنگد بگویم شما تنها نیستید. پارلمان اروپا با افتخار در کنار همه خواهان تغییر ایستاده است. شما تنها نیستید. مهسا امینی فراموش نخواهد شد. درست مثل حدیث مینو ازالخ حنانخ حیدخ مهسا نوکا و منی ادرز فور ویمن فور لایف فور لیبرتی. حالا 60 نماینده پارلمان اروپا هم خواهان واکنش جدیتر جامعه جهانی به سرکوب معترضان در ایران شدند. موج حمایت از معترضان ایرانی در اروپا کماکان فعال است. از استراسبورگ در فرانسه گرفته تا لاهه در هلند.
در حالی که اعتراضات در ایران داره به روز 20 خودش میرسه، امروز صدها نفر در شهر لاهه کشور هلند دور هم جمع شدند تا حمایت خودشون رو از مردم معترض در ایران نشون بدن. پانیز گرجی که خواهرش پونه را در شلیک سپاه پاسداران به پرواز 752 از دست داده، یکی از سخنرانان تجمع و راهپیمای لاهه بود که به زبان انگلیسی رهبران سیاسی جهان را مخاطب قرار داد. من البته اولین تجمعی نیست که میرم، ولی این فرصت پیش اومد که به عنوان نماینده انجمن خانواده های پرواز صدامو برسونم و تصمیم گرفتم متنی که آماده شده بود به انگلیسی بخونم، به خاطر اینکه چند نفر از نماینده پارلمان اینجا و فکر میکنم واقعا حداقل کاری که ما میتونیم بکنیم وقتی مردم جونشون رو گرفتن کف دستشون تو ایران دارن میجنگن، اولا بدونن که ما اینجا همراهشون هستیم. البته قابل مقایسه نیست واقعا که ما توی کشور آزاد بیایم تظاهرات کنیم صدامون رو بخوایم برسونیم، ولی این کم همین که گفتم چی، یعنی در واقع توی اون مرز بود که نماینده های در واقع پارلمان هلند و هر کسی که نقشی داره بدونه ایران اون چیزی نیست که توی مدیا دارن نشون میدن، ایران اون چیزی نیست که نیویورک تایمز داره نشون میده و مطالبه مردم از ایران بیشتر از مسئله حجاب اختیاریه. در حالی که اعتراض ها در ایران به 20 روز خود نزدیک می شود، صف حامیان معترضان در خارج از ایران هر روز بلندتر می شود. گزارش های مربوط به تصمیم دولت های غربی بر تحمیل هزینه های بیشتر بر عاملان سرکوب مردم ایران و پاسخگو کردن آنها را شنیدیم. جیمز کلورلی وزیر امور خارجه بریتانیا نیز گفته است که ما دیدگاهمان را برای مقام‌های ایرانی روشن کردیم. به جای منتسب کردن نارامی‌ها به عوامل خارجی، آنها باید مسئولیت اقداماتشان را بپذیرند و به نگرانی‌های مردمشان گوش کنند. برای پرداختن به بیشتر به این موضوع گفتگو می‌کنیم با آقای علی بنو عزیزی، استاد علوم سیاسی در کالج بوستون. آقای بنو عزیزی، به نظر می‌رسه که این بار سرکوب‌های خشونت‌بار معترضان دیدگاه دولت مردان اروپایی و آمریکایی رو نسبت به حکومت جمهوری اسلامی به کلی تغییر داده. آیا اینطوره؟ اولا خیلی متشکرم که از بنده دعوت کردید در این برنامه شرکت بکنم. همونطور که در گزارشی که الان عرضه شد مشاهده کردیم، داستان فقط به احضار نمایندگان جمهوری اسلامی خاتمه پیدا نمی‌کنه، بلکه الان کشورهایی مانند آلمان، فرانسه، ایتالیا، اسپانیا، جمهوری چک و دانمارک قرار است که در دو سازمان اصلی که در اروپا نقش تصمیم گیرنده دارند، یعنی پارلمان اروپا و کمیسیون اروپا، این مسئله رو مطرح بکنند تا در مورد چگونگی برخورد اروپا و کشورهای اروپایی تصمیم گرفته بشه. یعنی باید منتظر این تصمیم این دو سازمان اروپایی باشیم. و باز هم همونطور که در یکی از گزارش‌ها گفته شد، تا کنون 60 نفر از اعضای پارلمان اروپا حمایت خودشون رو از اعتراضات سراسری ایران ابراز کردند و درخواست مجازات علیه مقامات مسئول در دولت ایران بودند. بنابراین فکر می‌کنم که گستره این اعتراضات به نحوه برخورد دولت ایران با اعتراض کنندگان روز به روز داره بیشتر میشه، عمیق‌تر میشه و باید منتظر بود که نتایجش چه خواهد بود. حالا همونطور که شما اشاره کردید آقای بنو عزیزی، ما شاهد واکنش‌های گسترده جامعه جهانی نسبت به سرکوب شهروندان ایران هستیم. آیا اخراج احتمالی دیپلمات‌های جمهوری اسلامی از کشورهای اروپایی مشروعیت سیاسی جمهوری اسلامی رو میتونه با چالش مواجه کنه یا نه؟ اون که مسلمه، ولی من تصور میکنم که برخورد اروپا و کشورهای دیگه و
حتما آمریکا در مرحله بعدی میتونه خیلی از این جلوتر بره و گسترده تر بشه و عمیق تر بشه. تنها احضار دیپلمات‌های ایرانی نیستش، اون یک نحوه اعتراضه، ولی سیاست‌های دیگری که ممکن اتخاذ بکنند میتونه خودش خیلی برای دولت ایران مثلا چه سیاست‌هایی آیا میتونید مثالی بزنید؟ منتظر اون تصمیمات باشیم. حالا به نظر شما اقدامات جامعه جهانی میتونه از شدت سرکوب‌های خشونت‌بار جمهوری اسلامی علیه شهروندان ایرانی کم کنه؟ تصور میکنم که اینطور باشه و باید در نظر داشت که این اعتراضات تنها محدود به دولت‌ها نیستش. الان در جوامع اروپا، در جوامع آسیا خبرهایی که راجع به ایران هستش مرتب مورد توجه قرار داره. حدود 124 نفر از برندگان جایزه نوبل امروز یک بیانیه ای دادن و ده ها گروه دیگر. یعنی میخوام بگم که برخورد با نحوه رفتار ایران در برابر معترضین خیلی بیشتر از دولت ها و ابعاد رسمی یک برخورد داره صورت میگیره و یعنی در حقیقت افواه جمعی دنیا الان کاملا روی این موضوع تمرکز پیدا کرده و اثرات سیاسی خواهد بود در دولت‌ها و تصمیم‌هایی که اونها خواهند گرفت. و این رو هم بگم که این تنها، یعنی این شعاری که این یک نوع برنامه ریزی از سوی آمریکا و دولت اسرائیل بوده، این شعار کاملا بی‌معنی است. دولت دانمارک به هیچ وجه دنبال روی دولت آمریکا نیستش. اینا هر کدوم در جامعه خودشون، در بین هنرمندان، دانشمندان و افراد برجسته سیاسی و اجتماعی کشورهای خودشون الان این موج اعتراض رو می‌بینن و تصمیماتی که می‌گیرن و برخوردهایی که دارن متأثر از این نگرش هاست و نه دنبال روی از تبلیغات دولت آمریکا. ممنونم. آقای علی بنو عزیزی، استاد علوم سیاسی در کالج بوستون. برای حسرت یک زندگی معمولی، پنجشنبه 14 مهر 8 شب ایران. همزمان با خیزش سراسری در ایران، ایرانیان مهاجر در چهار گوشه جهان به اعلام همبستگی با معترضان و محکوم کردن سرکوب خشونتبار حکومت جمهوری اسلامی ادامه میدن. ایرانیان مقیم فرانکفورت روز سه‌شنبه بار دیگر با اعلام حمایت و همبستگی با معترضان داخل ایران خواستار تحریم و قطع روابط دیپلماتیک آلمان با جمهوری اسلامی شدند. سارا دماوندان از فرانکفورت آلمان گزارش می‌دهد. سه‌شنبه 12 مهر ماه شهرداری فرانکفورت آلمان هستیم، جایی که ایرانیان این شهر برای چندمین بار در طی دو هفته گذشته همراه با خیزش سراسری اعتراضی ایرانیان در داخل کشور گرد هم جمع شدند تا اعلام همبستگی کنند. از زمان آغاز خیزش سراسری اعتراضی در ایران تا امروز که وارد هفته سوم شده، ایرانیان در سراسر جهان در تلاشند که با تجمع در شهری که هستند مقامات و مسئولان اروپایی را متوجه سرکوب و رفتار همراه با خشونت مسئولان جمهوری اسلامی با معترضان کنند. زندگی آزادی، زندگی آزادی، زندگی آزادی. قبیه
طبیعتا این اعتراضات وقتی که صدای ایرانی ها رو بلند میکنه، صدای آزادی و دموکراسی رو بلند کنه، ما سیاستمدارها باید نشون بدیم که طرفدار آزادی هستیم. ما سیاستمدارا اجازه نداریم سکوت کنیم، ولی احتیاج به این حمایت داریم. اگه این حمایت باشه، تنها سیادت نمیتونه عمل کنه، فشار باید از پایین زیاد بشه. به همین دلیل ما خوشحالیم که این همه آدم امروز اومدن و این اعتراض رو پشتیبانی میکنن. میدیای دنیا و به خصوص یعنی خیلی از سیاستمدارای به خصوص آلمان هنوز با ایران توی سری روابطای اقتصادیه و برای همینم ما می‌بینیم که اینا جرأت نمی‌کنن بیان یه بار تو پارلمان وایستن بگن که شما دیکتاتورین و ما با شما مثلا توی حرفای دیپلماتیک توی رابطه‌های دیپلماتیک دیگه نیستیم و این انتظار رو و این آرزوی منه برای اینکه مردم دارن شجاعت خودشون رو نشون میدن. هدف از این نوع برنامه‌ها پشتیبانی از مبارزات مردم کف خیابون به ویژه زنان قهرمان ایران هستش. بسیار مهم هست که ایرانی‌ها چه در داخل و چه در خارج خیابون رو ترک نکنن و از کلیه آحاد دولتی، سیاسی، سندیکاها خواستار بشن که یک صدا در برابر رژیم جمهوری اسلامی بایستن و همراه با مردم مبارز ایران که برای آزادی و دموکراسی در خیابون آمدن پشتیبانی بکنن. زمان آن رسیده که ما نه به جمهوری اسلامی بگیم و مبارزات مردم ایران برای رسیدن به آزادی که بیش از 40 سال هست حسرتشون برن امروز برسن و آن روز نزدیک است. با گذشت چند هفته از خیزش سراسری علیه جمهوری اسلامی در ایران و با وجود سرکوب شدید از سوی حکومت که با سانسور اخبار، قطع اینترنت، فیلتر کردن شبکه‌های اجتماعی مثل واتساپ و اینستاگرام سعی در بایکوت خبری در ایران داشتند، اما ایرانیان در سراسر جهان همواره در تلاشند با برگزاری تجمعات گوناگون صدای معترضان هموطن خود در داخل کشور باشند. سارا دماوندان، صدای آمریکا، فرانکفورت. از فرانکفورت سری به پیشاور پاکستان می‌زنیم. شماری از دانشجویان دختر در شهر پیشاور که خود درگیر محدودیت‌های بیشماری در جامعه سنتی پاکستان هستند می‌گویند که رویدادهای ایران را از طریق رسانه‌های اجتماعی دنبال می‌کنند و از راه دور حمایتشان را با اعتراض کنندگان در ایران ابراز می‌دارند. ارشد مومند خبرنگار صدای آمریکا به دانشگاه پیشاور رفته و با شماری از دانشجویان صحبتی داشته که برگردان فارسی این گزارش رو می‌بینیم. زنان زیادی در بیرون از مرزهای ایران نیز در حمایت از اعتراض کنندگان ایرانی به جاده ها برآمده اند و حتی گیسویشان را قطع کردند. در کشور سنتی مثل پاکستان اما این حمایت هنوز در حد تظاهرات نرسیده است. با آن هم دانشجویان از حال و احوال ایران بیخبر نیستند و از طریق رسانه های اجتماعی رویدادهای داخل ایران را با نگرانی دنبال می کنند. دانشجویان دانشگاه پیشاور مرکز استان خیبر پختونخوا پاکستان می گویند که آنان از خیزش زنان و دختران در ایران پشتیبانی می کنند. هیچ حکومتی حق آن را ندارد که علیه زنان دست به خشونت بزند. اکنون زنان باید به پا خیزند، همانند اعتراضهایی که در ایران در جریان است. ما از ایران دوریم، اما باز هم با آنان از طریق رسانه‌های اجتماعی در تماسیم. برایشان دعا می‌کنیم و از اینجا با آنان اعلام حمایت می‌نماییم. از آنان می‌خواهیم که این اعتراضات را قایم نگه دارند و ما با آنانیم. در افغانستان که اکنون تحت حاکمیت طالبان است نیز گروهی از زنان با پذیرفتن خطر زیر سایه سهمگین حکومت طالبان دست به تظاهراتی زدند که در مدت کوتاهی بساط تظاهراتشان با خشونت از سوی طالبان برچیده شد. از سوی دیگر در دانشگاه پیشاور دانشجویان میگویند خیزش‌های اخیر در ایران به زنان و دختران دیگر در کشورهایی که حقوقشان در آنجا پایمال شده روحیه می‌دهد. وقتی ما از آنان حمایت کنیم و صدای خود را در پشتیبانی از آنان بلند نماییم، این کار باعث تشویق بیشترشان شده و به تدریج به یک مسئله جهانی بدل می‌گردد. ایران در 3 هفته اخیر شاهد تظاهرات گسترده‌ای در اعتراض به مرگ مهسا امینی، دختر 22
دو ساله‌ای بوده که از سوی گشت ارشاد به اتهام بدحجابی بازداشت شده بود و در حراست آنان درگذشت. دامنه اعتراض به تدریج گسترده شد و نیروهای انتظامی نیز با خشونت به سرکوب اعتراض کنندگان پرداختند. ایران به هر اندازه‌ای که مردم در حمایت زنان ایران صدا بلند کنند، از یک سو همبستگی ما به همه هویدا خواهد شد که زنان همه یک دستند و با هم ایستادند و اگر کسی به یک زن ظلم می‌کند، علیه او همه صدا بلند خواهند کرد و از سوی دیگر نشان خواهد داد که اگر شما هر ستمی روا دارید، مردمی هستند که صدایشان را برآرند. در جامعه سنتی و مذهبی پاکستان به ویژه استان خیبر پختونخوا زنان با محدودیت‌های زیادی مواجهند و برای اکثر آنان خیزش زنان در ایران یک بارقه امید برای تغییر بزرگ در منطقه می باشد. و اما ساعتی پیش در گفتگو با الهه بغرات، روزنامه‌نگار سرشناس و سردبیر کیهان لندن، این موضوع را با وی در میان گذاشتم که به نظر می‌رسد جمهوری اسلامی هیچ آمادگی مانند دفعات قبل برای سرکوب تمام عیار مردم نداشته و غافلگیر شده. چرا؟ به هر حال دستگاه های امنیتی جمهوری اسلامی با این همه امکانات سرکوب متوجه هستند که جامعه ناراضی هست و ضمن این که دست کم از سال 96 به بعد مرتب اعتراضات ادامه داشته، چه به صورت تجمعات صنفی چه به صورت اعتراضات خیابانی. به همین دلیل فکر می کردند که جمهوری اسلامی به هر حال مشکلاتی در این زمینه داره و به اضافه اینکه جهاد طبیعی که به راه افتاد به ویژه علیه تمایل جامعه به سوی دستاوردهای پهلوی ها بر اساس شعارهایی که میدن، همه اینها نشون میده که انتظارش رو داشتن، اما به نظر میرسه که نه به این شکل و فکر میکردن که میتونن به سرعت مثل اعتراضات قبلی سرکوب بکنن. الهه بغرا در ادامه این مصاحبه با صدای آمریکا گفته دستگاه سرکوب بیش از این نمیتواند کاری کند، زیرا ترس جامعه ریخته و وقتی ترس از سرکوب وجود نداشته باشد، بزرگترین دستگاه های سرکوب هم کاری ازشان بر نمی آید. جمهوری اسلامی 43 سال فرصت داشت تا حالا اون وعده هایی رو که به صورت تقیه و خودعه مطرح کرده بود تا به قدرت برسه به کنار، به نیازهای اولیه مردم در یک سطح نسبی پاسخ بده، نداد. ثروت مملکت رو، منابع کشور رو صرف گروه‌های مافیایی و خانواده‌های فاسد و مفتخور خودشون کردن، به اضافه گسترش شبه نظامیان در منطقه، گسترش تروریسم، برنامه اتمی، برنامه موشکی و هر چیزی که اتفاقا هیچ ربطی به زندگی روزانه مردم، به رفاه و امنیت و آزادی اونها نداره. به همین دلیل مشخص بود که دیر یا زود جامعه جان به لبش میرسه و این رو در تمام سالهای گذشته نشون دادن. ببینید جمهوری اسلامی از همون روز اولی که روی کار آمد با مخالفت روبرو شد. تظاهرات 17 اسفند سال 57 که هنوز جمهوری انقلاب اسلامی هنوز یک ماه نشده بود، خب در تاریخ ثبت شده علیه حجاب اجباری و همون باعث شد که خمینی عقب نشینی بکنه و تقریبا 3-4 سال طول بکشه تا اینها حجاب رو در تمام جامعه اجباری بکنند. سرکوب همواره یک حدی داره. خانم بغرات میگوید سرکوبگران امروزی جمهوری اسلامی اعتقادی به رژیم ندارند و کار سرکوب را فقط به عنوان شغل و برای درآمد انجام میدهند و از این جهت مورد اعتماد رژیم هم نیستند و میدانند که رژیم در موقع مناسب آنها را هم قربانی خواهد کرد. مجدد باز میگردیم به افشار سیگاشی از اتاق خبر صدای آمریکا. افشار، روز سه‌شنبه هم شاهد حضور گسترده دانشجویان و دانش آموزان بودیم، توضیح راست بشه. بله پیام، البته با دانشجویان در ابتدا آغاز کنم که اعتراضات دانشجویان در برخی دانشگاه از جمله خواجه نصیر، علامه طباطبایی، الزهرا و علوم پزشکی در تهران و همچنین دانشگاه های تبریز، اصفهان، یزد و ارومیه ادامه داشتش. ایرانی میمیرد ذلت نمیپذیرد، آزادی آزادی، از کردستان تا تبریز فقر و فساد و تبعیض و رفراندوم رفراندوم، این شعار مردم از جمله شعارهایی بود که دانشجویان در روز سه شنبه سر دادن. بخش از اون رو با هم ببینیم. سیده، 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 سیده،
اشاره کنم روز سه‌شنبه فرهنگیان و معلمین برخی از مدارس به خصوص در مناطق کردنشین مثل سقه، سنندج به اعتصاب عمومی و فراخوانی که داده شده بود پیوستن. همزمان دختران دانش آموز هم در 18 روز اعتراضات ایران دست کم در استانهای تهران، البرز، کردستان، اصفهان و فارس با برداشتن مقنعه ها چرخوندن اون بالای سر و در مواردی اون روسری سوزی که به راه افتاده تظاهرات رو حالا به خیابونا کشوندن. این دومین روزشون البته. در شهریار دانش آموزان دختر در حالی که مقنعه های اجباری رو از سرشون برداشتند و در هوا میچرخونن شعار میدن که نخبه هامون رو کشتن به جاش آخوند گذاشتن. یک گزارش تصویری دیگه شمار قابل توجهی از دانش آموزان دختر رو نشون میده که در تهران شعار میدن آخوند باید گم بشه. در سقز و ملارت هم روسری از سر برداشته دانش آموزان دختر و شعار میدن زن زندگی آزادی. و همچون روزهای گذشته در خیابان که مراسم روسری سوزان بود، حالا گروهی از دختران در حیاط مدرسه روسری سوزان دارند. بر سوی این واکنش ها یک روز پس از اونه که رهبر جمهوری اسلامی معترضان اعتراضات جاری رو جمعیتی کوچک و اختشاشگر نامید. دانش آموزان که در هر جامعه ای آینده و سرنوشتشون کشور رو رقم میزنن این چنین پاسخی رو برای حکومت داشتن. این حرکت دانش آموزان به نوعی پیام نشونگر بلوغ و تولد یک جنبش مدنی در دل مدارس جمهوری اسلامی که این روزها همچون جنبش دانشجویی و چه بسا فراتر از اون به جنگ محدودیت ها رفته. اشاره کنم در ایران بیش از 15 میلیون دانش آموز و 110 هزار مدرسه داریم و اگر این موج به راه افتاده به همین صورت ادامه و گسترش پیدا کنه بیشک میتونه به یکی از چالش های بسیار جدی جمهوری اسلامی در هفته ها و ماه های آینده تبدیل بشه. که البته این چالش ها رو شاهدش هستیم. ممنون از تو افشار سیگارچی از استودیوی خبر صدای آمریکا. اما یک بار دیگه سری به روزستان می‌زنیم تا مروری داشته باشیم به برخی واکنش ها و مطالب شبکه‌های اجتماعی. روزستان. پیام انعکاس صدای مهسا امینی همه جا پیچیده. در تونل 800 متری تویلری در مرکز پاریس به موازات رود سن که از سال 2016 به عنوان نمایشگاه هنری به آرتیست‌های خیابانی اختصاص داده شده، حالا دو هنرمند معروف خیابانی یک نقاشی دیواری مشترک رو با هم به نمایش گذاشتن و اونو به زنانی که برای آزادی قیام می‌کنن تقدیم کردن. بین واکنش‌های روز و شب گذشته هم اعتراضات دانش آموزی واکنش‌های زیادی داشته. مثل این کاربر که معتقده این اعتراضات اتحاد واقعی همه دهه‌های 80 و 90 رو بیان می‌کنه و ابراز خوشحالی کرده و نوشته این نسل رویای آزادی داره و هیچ قدرتی هم توان مقابله باهاش رو نداره. البته از زمان شروع اعتراضات دانش آموزان، هواداران سایبری هم بیکار نشستن. میگن انتقاد میکنن که چرا با سرود سلام فرمانده زن بچه‌ها رو شستشو میدین و از این دست نظرات که به اندازه کافی در صدا و سیما پوشش داده میشه. اما کاربران در جواب اینها اظهار نظرهاشون رو پست کردن. مثل این کاربر.
که میگه از کلاس اول به زور مانتو مقنعه گشاد تنمون کردن. اون موقع کجا بودید حامیان کودک؟ وقتی به زور میبردنشون سلام فرمانده یا تو مدارس با کتابای دینی و تاریخ تحریف شده شستشوی مغزی میدادن چی؟ یا این کاربر که با توجه به تناقض‌ها در آموزه‌ها و قوانین جمهوری اسلامی میگه به این افراد یادآوری میکنه که در مملکت ما از 9 سالگی این دختران رو برای اداره یک زندگی به عقد مردان در میارن و از 9 سالگی باید حجاب رو رعایت کنن. بسیاری هم نظراتشون رو با کلمه برای دادن، مثل این کاربر که میگه برای زندگی قشنگی که هممون لایقشیم. برای هایی که به عقیده کاربر دیگه دولت بعدی میتونه باهاش یک ایران شاد بسازه. از برای ها گفتم. شروین حاجی پور قبل یا بعد از آزادیش اول پیجش از دسترس خالص شد، بعد آهنگ برای از سوی اکانتش پاک شد و بعد هم یک استوری به اشتراک گذاشت. توی این استوری اول تشکر کرده از همه حامیانش و بعد گفته یک سری جریانات خاص ساکن خارج ایران که هیچ ربطی هم باشون نداشتم یه سری سوء استفاده کردن، ولی کاربران معتقدن شروین تحت فشاره و مجبورش کردن اینطوری بنویسه. دلیلش رو هم این ادبیاتیه که استفاده کرده. البته اگر سری بزنین به وبسایت صدای آمریکا و اینستاگرام میبینین که نظرات زیادیه. یک برایرم انتخاب کردم از همونجا که میگه برای تمام این اعترافات اجباری. اما این اتفاقاتی که افتاده باعث نشده که این زمزمه شنیده نشه و همه جا شنیده میشه و درخواست از همه برای ارسال این آهنگ برای نامزدی گرمی در خیلی از پیج ها دیده میشه، مثل پیج ابی خواننده که حالا با انتشار یک پست این امکان رو به کاربران میده که از طریق اون لینک درخواستشون رو ارسال کنن. برای کسانی که نمیدونن گرمی چی هست، موزیک ویدیویی که همچنان توسط هنرمندان مختلف اجرا میشه و ورژن های جدیدش منتشر میشه، از ورژن انگلیسی اون تا رپ و همصدایی با سازهای مختلف همچون ویولون، مثل این اثر از مهدی حبیبی. و خیلی هم عقیده دارن این برایه ها بازتاب رنج ها و سختی هاست و معتقدن هیچ کس تو تاریخ برای یک ذره زندگی اینقدر خون دل نخورده. هیچی توی تاریخ قد ما خون دل نخورده، واسه یه ذره زندگی این همه نمورده، ته همه این غم ها باز با سر بلندی یه روزی میاد که با هم. چند ساله جمهوری اسلامی در زمینه‌های اقتصادی، فرهنگی، محیط زیست و اجتماعی کارنامه ناموفقی بوده. در طول این 14 حکومت تلاش داشت که نشان دهد همیشه مردم حامی جمهوری اسلامی هستند، اما در اعتراض‌های اخیر حتی نوجوانان دهه 90 هم این روزها مخالفت خود را به صراحت از حکومت و سیاست‌های آن به نمایش می‌گذارند. کوروش آلادین نگاهی دارد به یکی از این سیاست‌های شکست خورده نظام در بحث آموزش. حسا بشنبیم. پیام این روزها اعتراض دانش آموزان در مدارس و خیابان‌ها
همه جا دیده میشه. دختران دانش آموز مقامات رو از مدرسه بیرون میکنن، روسری به دست میگیرن یا اونا رو میسوزونن. دانش آموزان پسر فریاد مرگ بر خامنه ای سر میدن. نه تنها این دانش آموزان در مدارس جمهوری اسلامی پرورش پیدا کردن، بلکه حتی پدر مادر اغلب اونها کسانی هستن که در دو دهه اول انقلاب در همین مدارس جمهوری اسلامی تحصیل کردن. شکست سیاست‌های فرهنگی و آموزشی جمهوری اسلامی رو شاید بتونیم در پروژه اخیری که به نام سلام فرمانده مشهور شده بود ببینیم. بعد نیست نگاهی کنیم به اون چه که خامنه‌ای می‌خواست و اون چه که واقعیت امروز جامعه است. مثلا فرض کن یه شعری در زبان جوان، نوجوان و افراد مختلف، دانشجو، دانش آموز، فلان جریان داره. این خود این شعر موجب حرکت، موجب نشاط، موجب جهت‌دهی است. اینه دیگه. اگر بتوانید یک سرود زیبای اثرگذار خوشمضمون درست کنید، جوری که بچه‌ها وقتی تو کوچه راه میرن، از خانه به مدرسه میرن، زیر لبشون اون رو زمزمه کنن. کمی بعد از این اظهارات در یک پروژه با هزینه میلیاردی سرود سلام فرمانده رو ساختن و تمام رسانه ها و صدا سیما با صرف هزینه های بسیار از صبح تا شب در مورد این سرود تبلیغ کردن و شاعرش با کمال افتخار بعد از صرف این همه هزینه گفت بله لشکرکشی کردیم. چقدر لجشون در اومد، چقدر واقعا اتفاق امروز به یک یوم الله تبدیل شد، به یکی از صحنه‌های افتخارآمیز نسل جدید. بله لشکرکشی کردیم، با افتخار بلند میگیم لشکرکشی کردیم. اما اون همه هزینه به کنار، این روزها چیزی که همه جا زمزمه میشه سلام فرمانده نیست، با هزینه میلیاردی هم درست نشده. حرفای مردم و آرزوهای اونها بود، توییت‌های مردم بود که روی نوت‌ها نشست. تصویر تکرار این لحظه، برای چهره ای که میخنده، برای دانشمز و برای آینده، برای این دلشتوان، برای ترسیدن به وقت بوسیدن، برای خواهرم، خواهرت، خواهران، برای تغییر مغزها که پوسیدن، برای شرمندگی، برای حرف دل مردم بود، بدون هزینه آنچنانی ساخته شده بود، اما حکومت تا به این رو هم نداشت و خواننده کارشروین حاجی‌پور رو دستگیر کرد که دیروز با قرار وثیقه آزادش شد. ماجرا به همینجا ختم نشد. شروین حاجی‌پور بعد از آزادی پستی رو روی اینستاگرام گذاشت که همه در فضای مجازی میگن معلومه که مجبور بود علیه رسانه‌های خارجی موضع بگیره. یا در سوی دیگه یادتون هست جمهوری اسلامی مسابقه زنده فوتبال خارجی رو سانسور میکرد. حتی اگه یادتون باشه پستونای حیوانی که روی آرم باشگاه روم ایتالیا بود رو و یک نقاشی بود سانسور کرد. اما حالا برای اینکه نشون بده معترضان دنبال برهنگی هستن، تصویر یک زن معترض لخت رو با حداقل سانسور ممکنه نشون میده. البته انقدر آش شور شده بود که حتی صدای بیننده های صدا و سیما رو هم در بیاره و مجبور به عذرخواهی بشه. دیشب در همین بخش خبری گزارشی درباره درخواست آزادی برهنگی در ایران در برخی تجمعات در خارج از کشور پخش شد که به دلیل شطرنجی نشدن کامل تصاویر مورد اعتراض بسیاری از هموطنان قرار گرفت. خیزش عظیم مردم ایران در سر تا سر دنیا شنیده شده و تصاویر خشونت وحشتناک پلیس در برخورد با معترضین با محکومیت تمام جهان همراه شده. ولی خامنه‌ای در سخنان خودش گفت این جوانان و نوجوانان بر اثر هیجان اومدن و باید تنبیه بشن و متوجه اشتباه خودشون بشن. ولی ظاهراً برعکس جهان، آقای خامنه‌ای در این مدتی که سکوت کرده بود صدای این جوانان رو نشنیده. جوانانی که میگن انقلاب جدیدی رو آغاز کردند.
و ما در تجمع اعتراضی سراسری 1 اکتبر در شهر لس آنجلس، نازنین نور، بازیگر ایرانی آمریکایی، با استفاده از اکانت اینستاگرام آلن دیجنرس، مجری تلویزیونی معروف آمریکایی، پوشش لحظه این رخداد را برای 125 میلیون فالوور اکانت اینستاگرام او انجام داد. نازنین نور در مصاحبه اختصاصی با امیر گیتی درباره این موضوع صحبت کرده. امیر گیتی همینک از لس آنجلس همراه ماست. پیش از اینکه این گفتگو رو ببینیم، نکته‌ای اگر هست به ما بگو. پیام جان، نکته فقط اینه که این اولین مصاحبه نازنین نور با یک رسانه فارسی زبان و به صورت اختصاصی با صدای آمریکاست. ببینیم بعد من توضیح میدم. نازنین جان، اتفاق خیلی مهمی افتاد. با استفاده از اکانت الن با 125 میلیون فالوور، روزی که تجمع گسترده‌ای بود در لس آنجلس، تو داشتی خیلی زنده و مستقیم 125 میلیون فالوور الن رو در جریان قرار میدادی که الان تو لس آنجلس چه خبره. چی شد الن، تو ارتباط، اکانت اون؟ آره، یه کمی جالب بود. یادم چهارشنبه بود، داشتم دی ام ام چک میکردم همینجوری، برای اینکه مردم از ایران دارن ویدیو و دی ام برام میفرستن در مورد اتفاقات. بعد دیدم اسم The Ellen Show رو دیدم، یه کمی شوکه شدم، گفتم این چیه. بعد دی ام باز کردم، میتونم بهت نشون بدم الان، و گفته بود که های نازنین. بعد گفت ما میخواییم با شما تماس بگیریم، میخواییم همین روز جهانی اعتراضات بین المللی برای حمایت ایران، میخواییم ازش حمایت کنیم، میتونیم با شما صحبت کنیم، یه ایده ای داریم. منم گفتم آره 100%. بهشون گفتم. بعد یه میتینگ داشتیم با تیم دیجیتال مارکتینگ، یه ویدیو کانفرنس داشتیم. بعد اونا گفتم میخواییم برای 24 ساعت اینستاگرام اکانت الن بهتون بدیم و اعتراضات لس آنجلس بهمون نشون بده، یه چند تا استوری بذار، یه اطلاع رسانی کوتاه برای مردم آمریکایی که مثلا اصلا خیلیشون نمیدونن ایران کجاست یا جریان چی چیه، بهشون توضیح بده که الان چه اتفاقایی داره میفته. و برای من هم یه نکته خیلی جالب و مثبتی بود که گفتن الن خودش به ما گفته که به تو بگه که در جریان هست و اخبار ایرانو دید و خودش خیلی ناراحته سر این جریان و میخواد اطلاع رسانی کنه برای آمریکایی‌ها. تو از اکانت استفاده کردی؟ من خودم اون روز دیدم که خیلی هم در تکاپو بودی و بودو و اینا. و خاطرت هستش که مثلا اگر چک کرده باشی استوریایی که میذاشتی چه تعداد دیدن، بازخوردش چجوری بود؟ آره، نمیتونستم هی چکش کنم، ولی یادمه که مثلا 3-4 ساعت بعد از اینکه استوری پست کردم چکم، دیدم مثلا 300 هزار نفر ویو کردن، یه چند ساعت بعد 800 هزار 900 هزار نفر ویو کردن که خیلی تعداد بالاییه برای مخصوصا برای اخبار ایرانی توی آمریکا، و خیلی برام جالب بود. گفتم او واو، چه تاثیرگذار بود پس این. خب بعد از اونم من دمیرم تو این چند روز گذشته، حالا یه حرکت جدیدی رو خودت و چند تا دوستان شروع کردیم و دارید یک جوری یک اعتراضی رو میکنید به بعضی از رسانه‌های داخل آمریکا که کمتر دارن میپردازن به اخبار اعتراضات در داخل ایران. من دیدم یه پستی گذاشتین خطاب به نیویورک تایمز، بعضی دیگه دوستان سی ان ان رو دارن خطاب قرار میدن. اینجور حرکت ها خودت فکر میکنی چه کمکی بکنه برای اینکه بهتر پوشش داده شه اعتراضات در ایران؟ فکر میکنم که خیلی تاثیر میذاره. دیدم که همین نیویورک تایمز گفتن که مردم ریختن بیرون برای دلیل برجام، که من میگم این اصلا درست نیست، اطلاعات اصلا درست نیست. و یه ویدیو درست کردم که گفتم نیویورک تایمز شما دارین چیکار میکنین، اینجوری شد اونجوری شد، از شریف هیچ نگفتین، از اعتراضات، از مردمی که دارن میکشن هیچ خبری ندادین به آمریکایی‌ها. آمریکایی‌ها اینو بخونن فکر میکنن آه جریان ایتس اوکی، تموم میشه زود. بعد دیدیم که یه چند ساعت بعد از اون که مردم هی این ویدیو رو ریشر میکردن، خودشون هشتگ میذاشتن، پست میکردن و این چیزا، توییت میکردن به نیویورک تایمز، خودشون یه چند تا عکس و اطلاعات گذاشتن توی اینستاگرامشون. حالا نمیگم که مثلا ما این کارو کردیم، ولی فکر میکنم که دیگه به هر حال وقتی چند صد هزار تا میلیون نفر دارن هی شما رو توییت میکنن و هشتگ میذارن که آقا درست اخبار درست بگو، خب شاید برای این کارشون درست کردن و تاثیرگذاری خواهد داشت. من فکر میکنم آره. اتفاقا تیم الن به من گفت که ما ویدیوتو تو اینستاگرام دیدیم، بعد گفتیم میخوایم از ایران و جریان ایران بیشتر اطلاعات بگیریم، و دیدیم که مردم هی میمدن زیر پستای الن هم هی مهسا امینی رو هشتگ میکردن، بعد ویدیو رو تو رو دیدیم و گفتیم خب آه شاید این یه اتفاق خیلی بزرگه، بذار بریم یه اطلاعاتی بگیریم ازش. پس یعنی تاثیر گذاشت، این کارا تاثیر میذارن.
اگر بخوای یک پیام بدی به دخترانی که الان در ایران در خیابون‌های ایران دارن حقوق اولیه خودشون رو صدا می‌زنن با همه اون خطراتی هم که همه ما می‌دونیم، چی بهشون میگی؟ میگم که دخترای بسیار شجاعی هستن و دارن به ما نشون میدن که شجاعت یعنی چی. به پایان این ویژه برنامه رسیدیم. پوشش ویژه از اعتراض‌های سراسری رو از صدای آمریکا در روز شب‌های آینده پی خواهیم گرفت. شب روزتان خوش. صدای آمریکاست.